صاف نشستم و به ابرهای تیره‌ای خیره شدم که بر فراز دریای نروژی گسترده بودند. در این حال به تمام چیزهایی فکر می کردم که تا به حال از دست داده بودم، به زمانی که از دست رفته بود، به دوستانی که مرده بودند یا ناپدید شده بودند، به احساساتی که دیگر هرگز تجربه نمی کردم. هاروکی موراکامی، برنده جایزه نوبل ادبیات، نویسنده بسیار باهوش و برجسته ژاپنی. البته که داستان‌های ایشون بسیار رویایی و خیال انگیزه و تلخ نیست. اگر من این قسمت از این کتابش رو براتون خوندم، به اقتضای زمان که نزدیک در گذشت غم‌انگیز دو عزیز بزرگوار ماست که خواستم تقدیم کنم بهشون، وحیده محمدی فر و داریوش مهرجویی. ببخشید باید داریوش مهرجویی رو اول میگفتم چون وحید همیشه تاکید داشت که اسم ایشون باید اول گفته شه. حالا دیگه نمیتونم دوباره برم ضبط کنم. حالا بیایم بحث رو راجع به موراکامی شروع کنیم. و اینم بگم که اولین بار کتاب موراکامی رو سالها پیش این دو عزیز به من دادند و من رو با دنیای بسیار شگفت‌انگیز موراکامی آشنا کردند. و من یادم اون سالها، در واقع اون شب وقتی که رسیدم خونه و شروع کردم اون کتاب رو، این کتاب نه، یعنی این داستان نروژی نه، کتاب دیگریش بود. و من وقتی که شروع کردم این کتاب رو بخوندن، کلمه به کلمه، جمله به جمله، سطر به سطر جادو شدم انگار و وارد دنیای شگفت‌انگیزی شدم که برام تازگی داشت. به قدری ایشون زیبا می نویسه، به قدری نثر ایشون زیباست و چقدر خوب که گویا بیشتر برگردانهاش هم مستقیم از ژاپنی به فارسیه. اون شب یادمه که من تا صبح موراکامی رو زمین نذاشتم و به قدری لذت بردم و در یک دنیایی رفتم که انگار از این جهان خارج شدم. و نزدیکای صبح بود که اون کتاب رو تموم کردم و زنگ زدم، البته پیام دادم، زنگ زدم و گفتم که وای وای این چه کرد با روح و روان من. داستانهای او با آدمهای واقعی، غیر واقعی، داستانهای او در مکانهای غیر واقعی، گاهی واقعی، آدمها، شخصیتهای امروزی، اسطوره‌ای، تاریخی، واقعی، غیر واقعیه. به هر حال خوندنش طوریه که یه چیزی به آدم اضافه میکنه، چون همونطور که گفتم مانند یک روانکاو چیره دست به اعماق روح و ذهن آدم نفوذ میکنه. مثلا یه نمونه‌ای بگم از یکی از داستان‌های کوتاهش در مورد حسادت. خیلی جذاب بود برای من. کاری اون داستان با من کرد که کلی کتاب علمی از دانشمندان نوروساینس خونده بودم با من نکرد. و ته داستان فهمیدم که واقعاً اون آدمی که، حالا اون آدمایی رو که خیلی حسودن و از روی بدجنسی و اینا کاری ندارم، ولی اونهایی که دچار بیماری شدید حسادت هستن و ما نمیدونیم که اونا بیشتر از ما دارن زجر میکشن، اونی که داره حسادت میکنه. و این به قدری زیبا و موشکافانه
در قالب یک داستان این رو نوشت که میگم تأثیر اون مطالعات علمی روی من کمتر بود تا داستان موراکامی. بسیار نویسنده باهوش، باسواد و نابغه‌ایه و حیف که آخرین رمانی که چاپ کرده گفته که این آخرین کارمه و دیگه نمیخوام بنویسم. حیف. شاید هم حیف نه، اینکه در اوج آدم بذاره کنار خیلی شاید خوب باشه و واقعا من مشغول خوندن آخرین رمانشم دارم دیوانه میشم و نگم که چه کار میکنه با من. همونی که اول ویدیو تقریبا گفتم، اوایل ویدیو، هی میخوام آرومتر بخونم، هی میخوام رویا کنم، هی میخوام از این جهان بیرون برم و تو اون جهان باشم. به قدری زیباست. حالا تا آخر که خوندم نتیجه رو براتون میگم. البته که اون مثل یک روانکاو چیره دست، باهوش و بسیار خونسرد، اعماق ذهن آدم رو میکاوه، اما در مقام قضاوت قرار نمیگیره، چیزی رو رد یا تایید نمیکنه و خود خواننده است که پس از خوندن هر داستانش و فروکش کردن بهتش درس خودش رو میگیره. موراکامی همونطور که گفتم خیلی خیلی از نظر من شگفت انگیزه و خوندنش بهتون پیشنهاد میشه. منم گاهی قراره ازش براتون اینجا بخونم و اصلا تلخ نیست. تلخی این آغاز رو به پای آنچه که گفتم بگذارید که خیلی تلخ بود. تلخ. به هر حال اون رمان سال نروژیش که رئالیستی ترین کارشه در مورد زندگی واقعی، عشق، تنهایی و مرگ و مناسبت این که اول ویدیو من یه تیکه از اون رو خوندم رو بهتون گفتم. حالا کم کم که با هم آشنا بشیم باهاش میفهمید که چقدر رویاگونه است و چقدر خیال پردازانه است و بسیار بسیار جذاب. مهمترینش که اینه، یک نویسنده، یک مؤلف، یک فیلمساز، یک کسی که با آدم حرف میزنه باید یه چیزی به آدم اضافه کنه در جهت رشد انسان، در جهت آگاهانه تر زیستن انسان، در جهت یک زندگی متعالی.